سلام و عرض ادب و احترام دارم خدمت همه شما بینندگان عزیز، هموطنان گرامی خودم در ایران و هر کجا این کره خاکی که هستین و امروز شنبه با قسمت دیگری از سری برنامه‌های گفتمان در خدمت شما عزیزان هستم. امیدوارم این قسمت از برنامه مورد توجه و رضایت شما عزیزان قرار بگیره. اوضاع در ایران، در منطقه و در جهان در یک کلام شاید بگیم که بسیار مبهم هست. همه آنچه که امروز تحلیلگران صحبت میکنند واقع با یک تردید و با یک نسبیت بسیار جدی مواجه هست. مسائلی که در منطقه در چند وقت پیش شروع شد، از مسئله طوفان الاقصی و بعدش درگیری ها و تنش هایی که ادامه پیدا کرد تا نهایتا این تنش ها به ایران رسید، البته با توجه به رفتارها و عملکردهایی که جمهوری اسلامی داشت و نهایتا جنگی 12 روزه بین جمهوری اسلامی و اسرائیل و جنگی 40 روزه بین آمریکا و اسرائیل و جمهوری اسلامی رو رقم زد. بعد از 40 روز طرفین آمریکا و جمهوری اسلامی اعلام کردند که با آتش‌بسی رسیدن و قرار هست که با هم مذاکراتی انجام بدن و در این مذاکرات دغدغه‌ها و شروط همدیگر رو بررسی بکنن و اگر امکانش باشه به یک توافق برسن. این در واقع مسئله نهایتاً به یک توافق نامه منجر شد. در چند روز گذشته طرفین توافق نامه رو امضا کردن. از طرف جمهوری اسلامی آقای پزشکیان رئیس جمهور ایران و از طرف آمریکا آقای ترامپ رئیس جمهور آمریکا. این توافق نامه برخلاف آنچه که شاید برخی صحبت میکنن به معنای تفاهم نامه، به معنای توافق بین طرفین و از بین رفتن مشکلات و سوء تفاهم ها و مسائلی که در گذشته بین آمریکا و جمهوری اسلامی بوده نیست. بیشتر به عنوان یک چارچوبی برای مذاکرات هست که اگر امکانش باشه و در مذاکرات بتونن طرفین در واقع همدیگر رو اقناع و راضی بکنن، نهایتاً بتوانن یک توافق نامه ای رو امضا کنن. شاید شبیه آنچه که در سال دهه 90 در دولت آقای روحانی بین آمریکا و جمهوری اسلامی امضا شد و برجام نام گرفت. اما در کنار در واقع تمام این مسائل و تمام در واقع ابراز امیدواری ها و ناامیدی هایی که مطرح میشه در رابطه با موفق بودن مذاکرات و رسیدن به توافق، ابهامات بسیار زیاد و واقع تردیدهای بسیار زیادی در رابطه با این مذاکرات و رسیدن به نتیجه هم وجود داره. یکی در واقع از ابهامات مسئله مبهم بودن بندهای این تفاهم نامه هست که تفاسیر بسیار متعددی از طرفین انجام میشه و هر کدام از طرفین در واقع این تفاهم نامه رو به عنوان یک پیروزی برای خودشون قلمداد میکنن. از طرف دیگه بازیگران دیگری هم هستند در منطقه مثل اسرائیل و کشورهای منطقه اون که اونها هم به شکل مستقیم یا غیر مستقیم دخیل شدن یا دخیل بودن در جنگ 40 روزه و خب به هر حال آسیب‌هایی دیدن کشورهای منطقه و اهدافی داشتن کشورهای مثل اسرائیل که امروز به نظر میاد که در مجموعه تفاهم نامه و توافقی که ممکن هست بین آمریکا و جمهوری اسلامی اتفاق بیفته، اون توقعات و اهداف اونها قابل تحقق نخواهد بود. همچنین در ایران، در جمهوری اسلامی هم ما کسانی و طیف‌هایی رو داریم که تمام قد در رابطه با مسئله مذاکرات و رسیدن به توافق با آمریکا بدبین هستند و بسیار نسبت به اون نظر مخالفی دارند. علالحال امروز میخوایم بررسی بکنیم که مسئله تفاهم نامه و مذاکرات چقدر امکان رسیدن به نتیجه داره، یعنی چقدر این تفاهم نامه میتواند تبدیل بشه به یک توافق بین آمریکا و جمهوری اسلامی و چه مشکلاتی و در واقع دستاندازهایی در این مسیر وجود داره و مجموع اینها شانس یک توافق بین جمهوری اسلامی و آمریکا رو تا چه حد در واقع میشه ارزیابی کرد. همراه من هستن در این قسمت از برنامه گفتمان جناب آقای مهندس حسن شریعت مداری، سیاستمدار جمهوری خواه از آلمان که قبول زحمت کردن. آقای شریعت مداری، بسیار سپاسگزارم از اینکه دعوت برنامه گفتمان رو پذیرفتید. آقای مهندس، قبل از اینکه بپردازیم به مسئله تفاهم نامه و توافق، این مسئله روز دستخط آقای مجتبی خامنه‌ای هست که به شکلی هم صحبت از این کرده که با مسئله تفاهم نامه در واقع
کنار آمده، هرچند راضی نبوده و به شکلی در واقع مخالفت هم کرده با مسئله و مسئولیت اون رو به گردن آقای پزشکیان و شورای امنیت ملی انداخته. به نظر شما چه اهدافی، چه سیاستی در پشت این مسئله بوده که اولا بعد از اینکه تفاهم نامه امضا شده چون این متن رو اعلام کرده و پیام اصلی این متن و این نوشته به چه کسانی بوده؟ خب با سلام خدمت شما و بینندگان گرامی. ببینید این همون راه آقای خامنه ای است که پسرش هم میره که همیشه یک استخونلای زخمی بگذاره و اگر اوضاع بر وفق مراد پیش نرفت بگه که من از اول مخالف بودم و به من تحمیل کردن یا وعده هایی دادن که عمل نکردن و راه فراری پیش روی خودش بگذاره. به هر صورت در این نوشته نشان میده که برخلاف اون که معروف است، قالیباف بازیگر اصلی نبوده. این پزشکیان بوده که پهلوی آقا مجتبی خامنه ای رفته و رضایت اون رو جلب کرده و اوست که قول داده که در حقیقت در مسیری خواهد رفت که رضایت مجتبی رو فراهم بکنه و بنابراین حداقل از دید مجتبی خامنه ای پزشکیان کسی است که در مذاکرات چنین نقش حساس و بزرگی رو داره، در صورتی که اون که ما میبینیم درست برعکسه. امروز پزشکیان در ایرانه و اون که برای مذاکرات رفته آقای عراقچی و قالیباف هستند. این خودش یک تضاد بزرگی است که خب معلوم نیست که چگونه آقای پزشکیانی که در ایران هست این قولی رو که داده وقتی در مذاکرات نیست عمل خواهد کرد و اگر چنین نقش بزرگی داشته چرا در ایران و در تیم مذاکره کننده نیست؟ امضای همراه با آقای ترامپ و بر این تفاهم نامه از طریق دیجیتال آقای پزشکیان گذاشته، ولی ظاهرا گرداننده اصلی قالیباف آقای جلیلی در حقیقت افشا کرده که در جلسه شورای امنیت ملی قالیباف با وحیدی درگیر شده و وحیدی از جلسه قهر کرده و بیرون رفته. یعنی بخشی از سپاه که وحیدی رو به عنوان فرمانده خودشون قبول دارن از همکنون ناراضی اند و موافق با این توافق نیستند. ولی در کنار همه اینها بالاخره یک نوع تفاهم عملی بین آمریکا و ایران هست که با وجود همه این تضادها گفتگوها رو پیش ببرد. بله آیه مهندس، مسئله آقای قالیباف، ما آیه مهندس الان اگر نگاه بکنیم، اگر بالا بگیم دو تا ابرقدرت یا دو تا قدرت جدی در دنیا وجود دارن، شاید بگیم در شرق الان چین هست، در غرب هم آمریکا به عنوان شاید اون قدرت هایی که دست بالا رو دارن. آقای قالیباف حالا من دقیق نمیدونم نماینده ویژه جمهوری اسلامی در رابطه با چین هست و حالا مذاکره کننده ارشد جمهوری اسلامی با آمریکا هم هست. آیا این میتونه مفهومی داشته باشه یا نه؟ حالا این در واقع به دلیل حالا اون جایگاه و سابقه قالیباف هست و نهایتا قالیباف هم یکی از مهره‌های این هسته سخت قدرت هست. بله ببینید در کنار این عناوین دهن پرکن، اون چی که نشون خواهد داد که درجه تسلط قالیباف بر روی نظام جمهوری اسلامی مجموعاً چی هست، موفقیت او در به امضا رسوندن و منعقد کردن این توافق در عرض این 60 روز خواهد بود. این خیز بزرگی است که قالیباف گرفته که از یک مهره در حقیقت دستن در کار این نظام که از مهرهای اصلی هم بوده تبدیل به رهبر بیچون و چرای جمهوری سومی بشه که بعد از جنگ در ایران داره تشکیل میشه در حقیقت. و در موفقیت و عدم موفقیت او در این کار بزرگ
راه رو بر او هموار میکنه یا اون رو از اعتبار میندازه. اینه که برای او بی نهایت جدی است که چگونه بتواند این تفاهم نامه رو به امضا برسونه و بعد تبدیل به یک توافق نامه بکنه. از اون طرف برای ترامپ هم همین اهمیت رو داره و بنابراین اراده هایی در پشت قضیه است که این کار به سرانجام برسه. ولی البته 60 روز زمان و انبوهی از مسائل که همینطور مبهم و حل نشده در این تفاهم نامه یک مقدمه ای از هر کدوم گفته شده و به حال خودش رها شده و در حقیقت هیچ فرمول بندی دقیقی در این تفاهم نامه دیده نمیشه. خب این که این کار به نتیجه برسه یا نه در حقیقت پیش بینیشو بی نهایت دشوار میکنه. ممنونم. آقای مهندس، حالا یک سوال دیگه در مورد آقای قالیباف پرسیدم. خب به هر حال یا یک گروهی، یک هسته، یک کسانی بودن که این راه رو برای آقای قالیباف باز کردن با این آگاهی که آقای قالیباف اگه بتونه موفق بشه چند در واقع درجه، چند پله از بقیه، به قول شما حتی میتونه به عنوان یک رهبر بیچون و چرا در جمهوری سوم تعریف بشه. به هر حال یا کسانی باید اجازه داده باشن بهش که آیا این ملاحظه، این که اگر موفق بشه این در واقع یک مقدار مهار کردنش سخت خواهد بود، آیا این ملاحظه رو نداشتن، یا اینکه خب خودش در واقع یک امکان تصمیم گیری و تصمیم سازی داشته که در این امکان آمده و در واقع چنین ریسکی رو در پیش گرفته؟ بله ببینید، قالیباف از سال فکر میکنم انتخابات 2018 در مقابل روحانی بود، آمده بود بروکسل و یک طبقه از هتل رو با کلی خدم و حشم در اون هتل معروف در بروکسل گرفته بود و غربی ها رو یکی میدید و مذاکره میکرد و ادعاش این بود که من رضاخان آینده ایرانم. یعنی از اون موقع داره این مقدمات رو جور میکنه. البته هر دفعه به هر دلیلی در انتخابات نگذاشتن موفق بشه و رئیس جمهور بشه ولی رئیس مجلس موند و پس از مرگ خامنه‌ای در حقیقت این مسیر براش آماده تر شد. البته هم نفوذ داره و هم مخالفین زیادی داره. اینکه آیا خواهد توانست در این توازن قدرت فعلی که در حقیقت تا جنگ هست، سپاه همه کار است و پس از جنگ اینها امیدوارند که تکنوکراسی متشکل از مهره‌های اصلی مانند او و ظریف و احتمالاً روحانی و مثلا فرض بفرمایید پزشکیان و بقیه رو بتونن دور هم جمع کنن و تیمی تشکیل بدن و در حقیقت قدرت اصلی رو دوباره به دولت برگردونند از سپاه و سپاه رو عامل خودشون قرار بدن. این آرزوها وجود داره، اما بر سر راه این آرزوها مشکلات فراوانی است و معلوم نیست که کدوم قابل تحقق خواهد بود، کدوم اندکی تحقق خواهد یافت و اصولا این نظام دوام کافی خواهد آورد تا این روزها رو ببینه یا نه. همه اینا مورد سواله در حقیقت. بسیار سپاسگزارم. آقای مهندس، بپردازیم به تفاهم نامه. شما به درستی فرمودین که ابهامات زیادی هست. اولا در رابطه با این ابهامات بگین در کجا، یا در واقع این ابهامات بیشتر در کجا هست، و اینکه دو در واقع روایت وجود داره. برخی میگن که عمدن این ابهامات در این تفاهم نامه ایجاد شده که دست رو برای چانه زنی و یک توافق رو باز نگه داره، این همین چیز در واقع قطعی نباشه. و برخی دیگه میگن که نه، این به دلیل در واقع اون عدم قطعیت و سردرگمی بوده که دو طرف داشتن. از یک طرف نیازمند یک تفاهم و مذاکره و توافق بودن، دو طرف از یک طرف دیگه چارچوب مشخصی یا یک ارزیابی مشخصی راجع به امکانهایی که میتوانند در واقع واردش بشن برای مذاکره و به توافق برسن نداشتن. نظر شما چه است در این مورد؟ بله ببینید، این تفاهم نامه رو اگر بخوایم به طور ساده بیان کنیم، یک
بیانیه است که نشون میده طرفین میخواهند حسن نیت خودشون رو ابراز کنند در این که میخوان مسائلی رو که هر طرف برای طرف دیگر به وجود آورده از پیش پاش بردارن. برای آمریکا مهمترین مسئله باز شدن تنگه هرمز هست، هر چه زودتر، برای اینکه آقای ترامپ گفت که روزی 700 میلیون دلار ضرر ما بود و بعد در یک صحبت دیگه گفت که ما 4 هفته بیشتر نفت نداشتیم و از این قبیل چیزا. ایران هم به جایی رسیده بود که صادرات نفتش در اثر محاصره دریایی آمریکا نزدیک به 0 شده بود و توان مالیش داشت از دست میرفت. بنابراین تنگه هرمز رو که ایران، جمهوری اسلامی با موفقیت جنگ رو از شهرها به خلیج فارس منتقل کرده بود، اون هم تبدیل شده بود به یک آتش بس با محاصره طرفین و ناامن‌سازی اونجا. در حقیقت یک تغییر شیفت استراتژیک بود از جنگی که ترامپ آغاز کرده بود به جنگ نفتکش‌ها در تنگه هرمز که ابتکارش با جمهوری اسلامی بود. حالا باز شدن اونجا مورد خواست طرفین. از طرف دیگه خب 60 روز فرصت گذاشتن، 30 روز برای مینروبی و عادی سازی کشتیرانی و رفتن آمریکا از حول و حوش تنگه هرمز و 30 روز از همین حالا 60 روز هم برای مذاکره نسبت به اینکه 440 کیلو اورانیوم غنی شده باید در آخرین حالت در ایران رقیق بشه، به 3.6 تبدیل بشه و یا راه حلی پیدا بشه که از ایران خارج بشه و رقیق بشه. همه اینا رو مبهم گذاشتن. از اون طرف دیگه برای بازسازی ایران بدون اینکه آمریکا خودش مشارکت کنه، چون دائما میگن که ما هیچ پولی به ایران نخواهیم داد، توصیه کنن تا کشورهای عربی چنین صندوقی رو افتتاح کنند و در بازسازی ایران مشارکت کنند. نه طریق مشارکت نوشته شده، نه اینکه آیا اونها وام میدن، بلاعوض میدن، شریک میشن یا چه کار میکنن هیچ معلوم نیست. و از طرف دیگه این مسئله که تحریم ها رو آمریکا برخواهد داشت، در یکی از اصول عجیب فرموله کرده، نوشته که تا هنگامی که به یک توافق کامل نرسند آمریکا و جمهوری اسلامی وضع موجود را حفظ خواهند کرد. خب وضع موجود که آتش بس بوده و محاصره دریایی بوده. به جای اینکه بنویسند وضع موجود را بدتر نخواهند کرد یا بهتر خواهند کرد، نوشتن وضع موجود را حفظ خواهند کرد. یعنی همش با هم در تناقض هست. ولی خارج از فرمول بندی، خب این اراده است که از این استفاده کنند بلکه به یه جایی برسند. این اراده در این نشان داده میشه که آقای ترامپ بزرگترین همپیمان منطقه‌ای خودش رو، یعنی اسرائیل رو و نتانیاهو رو سر جای خودش نشوند و در حقیقت آتش بس با حزب الله رو مجددا تحمیل کرد. البته اینکه اونها چقدر سر این قولشون بمونن، برای اینکه آقای نتانیاهو هم میگه که من که این توافقنامه رو امضا نکردم، آقای ترامپ امضا کرده. یعنی به عبارت دیگه من موظف نیستم اونو حفظ کنم. و در حقیقت از طرف آمریکا هم تهدیدهایی است که حتی بودجه نظامی رو اگر تخلف کنه اسرائیل قطع خواهند کرد مثلا. یعنی ایران موفق شده که فاصله آمریکا رو با بزرگترین متحدین خودش در منطقه به نحو عجیبی مختل بکنه و در حقیقت این چیزی است که اسرائیلی‌ها هیچ روش حساب نمی‌کردن. اما اینکه چقدر این وضعیت اینطور دوام بیاره و چقدر آقای ترامپ خوشبین به آینده باشه و این وضعیت رو ادامه بده، خب احتیاجاتش
مثل انتخاباتی که در پیش داره، انتخابات میان دوره‌ای، یا اینکه میخواد بگه که من بیش از برجام یک دستاوردهایی داشتم، همه اینا بجاست. اما اونم آدم متلون المزاجی است و آدمی است که روی حرفاش نمیشه حساب کرد. اینه که بهتر منتظر بمونیم و ببینیم چه بر سر این خیلی بزرگی از مشکلات که ببخشید پیش روی دو ملت هست و پیش روی ایران و آمریکاست خواهد آمد و آیا اینا موفق میشن بالاخره این دوره جنگ رو به یک توافق تبدیل کنن یا همچنان این چالش بین این دو ملت باقی خواهد ماند. سپاسگزارم آقای مهندس. در رابطه با همین مسئله اسرائیل میخواستم در واقع بپرسم. ببینید اسرائیل از یک، حالا در ابتدا دولت آقای نتانیاهو و شخص آقای نتانیاهو به هر حال با یک وعده هایی بعد از اکتبر یک سری کارهایی رو یا یک پروژه هایی رو یا برنامه‌ای رو شروع کرد. حتی صحبت این کرد که قرار هست شلیک بکنه به سر اختاپوس. در جنگ هم، جنگ 40 روزه هم صراحتاً اعلام کرد که قرار جمهوری اسلامی رو سرنگون بکنه. حالا سرنگون نکردن در واقع در پله بعدیش یا یک مقدار پایین‌تر این که جمهوری اسلامی اونقدر تضعیف بکنه که دیگه نتونه تهدیدی برای اسرائیل باشه، در عین حال در واقع گروه‌های نیابتی رو نتونه ادامه بده و حمایت بکنه. حالا گروه‌های نیابتی خیلی ضربه خوردن من جمله حزب الله، اما حالا به قول این نظامی‌ها خنثی نشدن. یعنی هنوز حزب الله میتونه یک سری تحرکاتی در اسرائیل داشته باشه. خب اگر آقای نتانیاهو بخواد واقعا تن بده به این شرط آقای ترامپ و به هر حال بخواد در واقع مسئله حزب الله رو کنار بذاره، عقب نشینی بکنه و اینها، خب یک باخت سیاسی و یک عاقبت سیاسی خیلی بدی هم برای ترامپ، نتانیاهو، هم برای کابینش خواهد بود. اگر بخواد در واقع سرکشی بکنه، باز این در واقع میاد و وارد اون تشدید خصومت‌ها با دولت آقای ترامپ و آمریکا خواهد شد. اسرائیل چه انتخابی داره و چه انتخابی میتونه داشته باشه اینجا؟ ببینید ایران موفق شده در همون بند اول این تفاهم نامه 3 بار مسئله لبنان، عدم حمله به لبنان و تضمین تمامیت ارضی لبنان رو در همون بند اول بگنجونه. خب این تفاهم نامه اگر امضا بشه بناس 60 روز دوام پیدا کنه تا به توافق نامه تبدیل بشه. یعنی در عرض این 60 روز یا اسرائیل مجبوره برخلاف این تفاهم نامه دوباره به لبنان حمله کنه که از نظر ایران، کما اینکه همین امروز سپاه اعلام کرده بود که من تنگه هرمز رو میبندم برای اینکه اسرائیل رعایت نکرده. حالا معلوم نیست که بس یا نه بس، هیچ خبری از اتفاقاتی که افتاده نداریم. ولی شما فرض کنید یا 60 روز مجبور نتانیاهو این در حقیقت شرطی را که ترامپ براش گذاشته و او هیچ مدخلیتی در اون نداشته و در حقیقت ایران ترامپ رو مجبور کرده که اسرائیل رو به لبنان رو به عنوان منطقه نفوذ و منطقه‌ای که رسما در حقیقت یا متحد ایرانه یا حزب الله در حقیقت نیروی نیابتی ایرانه به رسمیت بشناسه و منافع ایران رو اونجا تایید بکنه، برای اینکه معنای دیگه ای نداره که ایران بگه که اگر به اونجا حمله کردید من در تنگه هرمز مجددا جلوی کشتیرانی رو خواهم گرفت. این معناش اینه که منافع خودش رو در لبنان در حد منافعش در تنگه هرمز مهم میبینه و دوباره تفاهم نامه رو به هم خواهد زد. آقای نتانیاهو با چنین وضعی روبروست و بزرگترین متحدش پشتش رو کاملا از این جهت فعلا خالی کرده. این که در آینده چگونه پیش بیاد ما نمیدونیم،
ولی اگر چنین پیش بیاد قطعا نتانیاهو بازنده بزرگ این تفاهم نامه است و احتمال داره که حتی در اسرائیل سمت خودش رو از دست بده و به استیضاح کارش بکشه، برای اینکه سیاست رو درست پیش بینی نکرده و فاصلش رو با آمریکا نتونسته ترمیم بکنه. آقای مهندس، در اسرائیل حالا رقبا یا اپوزیسیون دولت آقای نتانیاهو که خب به هر حال انتخابات هم در پیش هست و دارن تلاش میکنن، اونها هم خیلی مواضع در واقع منعطف‌تری از آقای نتانیاهو ندارن. اونها هم نسبت به این سیاست آقای ترامپ خیلی دارن در واقع گله میکنن و خیلی در واقع با جدیت میگن که ما در واقع میزنیم میکشیم همین چیزا، به این میبریم جمهوری اسلامی رو به قول معروف میگن سر جاش میشونه و این مسائل. به نظر میاد این الان فقط مشکل آقای نتانیاهو نیست، مشکل در واقع اسرائیل هست که به هر حال حالا فرض بکنم آقای نتانیاهو هم کنار بره، آیا دیگرانی که بخوان سر کار بیان میتونن با این وضعیت کنار بیان؟ چون اگر به هر حال باز اونا بخوان یک کاری انجام بدن، آمریکا رو میذارن در یک دوراهی که یا باید حالا اگر توافق بشه این توافق رو به هم بزنن، یا باید به قول شما بیشتر از پیش از اسرائیل فاصله بگیرن. بله، به هر صورت تا موقعی که ترامپ بر سر کار هست به این نتیجه رسیده که حمایت از این شریک استراتژیک قدیمی آمریکا هزینه هایی داره که تا حدی میشه تحمل کرد و این هزینه ها از حدی که گذشت مهم نیست. این شریک استراتژیک رو میشه کنار هم گذاشت و بر علیه منافعش هم میشه کارهایی کرد. بنابراین اینهایی که رقیب نتانیاهو هستند مقداری رجزخوانی انتخاباتی و تندروی‌های انتخاباتی این وضعیت رو کاملا درک میکنن و میدونن که اگر سر کار بیان در حقیقت با وضعیتی روبرو هستن که حامی اصلیشون در این جهانی که چندان با حکومت اسرائیل موافق نیست، آمریکا دیگه در وضع قبلی نیست و با یک آمریکای جدیدی سر کار دارن که ترجیح میده در خاورمیانه روابطش رو با ایران، با کشورهای عربی، با ترکیه بر مبنای این نگذاره که در آینده نیروی اصلی خاورمیانه اسرائیل خواهد بود و به هر قیمتی من از او حمایت خواهم کرد. در حقیقت این پیام رو میده که خاورمیانه این کیک قسمت نشدهش باید قسمت بشه و من عنایت خاصی روی این که سهم بزرگ نصیب اسرائیل بشه ندارم و با بقیه هم حاضرم کنار بیام. این معنای دیگری در سطح منطقه‌ای نداره. به خصوص ایران رو قبول میکنه که یکی از بازیگران اصلی آینده خواهد بود و حاضر باش کنار بیاد. آیا من در رابطه با کشورهای منطقه، حالا از امارات ببینیم که خب به هر حال ظاهرا بیشتر این شکاف بین جمهوری اسلامی ایران و امارات بیشتر شد در این جنگ، هرچند که باز خبرهایی میاد در رابطه با اینکه مذاکراتی الان در حال انجام هست یا امارات اجازه داده کشتی‌های با پرچم ایران بیاد در اونجا پهلو بگیرن. از امارات بگیریم که صدمات یا در واقع خیلی حالا اون لبه تیغ حملات بیشتر روی امارات بود تا عمان و کشورهای دیگه، عربستان سعودی، قطر، همه اینها موضعشون یا به هر حال شرایطشون در این تفاهم نامه و توافق احتمالی چطور خواهد بود؟ آیا دغدغه اینها تا حالا به نسبت اسرائیل بیشتر برآورده خواهد شد یا نه؟ بله، ببینید، اولین آرزوی این کشورها اینه که امنیت منطقه تأمین بشه و واقعا این تفاهم نامه به توافق نامه تبدیل بشه. ترسشون اینه که یا ایران یا اسرائیل تبدیل به چنان نیرویی بشن که مزاحم دائمی اونها باشن. بنابراین سعی میکنن که با پیدا کردن متحدینی خودشون رو بر آینده آماده کنن. عربستان سعودی با ترکیه و پاکستان
مذاکراتی بر نزدیک شدن داره. امارات به اسرائیل نزدیک شده بود. بعد از این تغییر روش ترامپ بعید نیست که امارات هم تجدید نظر کنه و سعی کنه با ایران روابط خودش رو اصلاح بکنه. خب شما میدونید امارات و دبی بزرگترین مرکز پولشویی و معاملات پنهان ایران بود و برای جمهوری اسلامی یک نقش کلیدی داشت و شاید در آینده بخواد که همین نقش رو هم دوباره تجدید کنه و روابطشون رو خوب کنه. البته در کنار اون امارات تزش این بود که صلح رو تجارت حفظ میکنه و سرمایه گذاری. امروز میگن که این تز به شکست انجام میده و ما از تقویت نیروی نظامی و تجهیزات نظامی و ایجاد اتحادهای نظامی غافل بودیم. بنابراین در این جهت هم داره میره که دارای ارتشی بشه، گنبد آهنین درست کنه، با بقیه بتونه اتحادهایی رو بسازه. بستگی به اوضاع داره و خیلی عملگران در حقیقت نگاه میکنن که بین بازیگران اصلی منطقه مثل جمهوری اسلامی و آمریکا و اسرائیل و ترکیه و بقیه اوضاع چگونه پیش میره و خودشون رو بر حسب اون وفق میدن و سعی میکنن که آینده رو برای خودشون کم خطرتر بکنن. نقشه خاصی هنوز ندارن برای اینکه آینده معلوم نیست. سپاسگزارم. آیه مهندس، اگر فرض کنین که حالا اسرائیل بخواد در این روند اختلالی درست بکنه، حالا علنا یا غیر علنی، چون به هر حال در گذشته بوده یک سری کارهای، حملات، خرابکاری‌های، ترورهایی که عملا خب اسرائیل هیچ وقت مسئولیت رو نپذیره، اما خب همه واقعا میدونستن که پشت داستان اسرائیل هست. آیا اسرائیل به نظر شما اگر بخواد به هر حال اهداف خودش رو دنبال بکنه و حالا یک جست مستقل از آمریکا بگیره، ممکنه دست به چه کارهایی بزنه یا در چه حوزه‌هایی ممکنه در واقع بیاد و کارهایی یا عملیاتی انجام بده؟ بله، اون چی که ذهن همه منعطف میشه پاره ای از زدن افراد برجسته فعلی جمهوری اسلامیه که الان رول حساسی در این تفاهمنامه یا توافقنامه دارن و ترامپ روی اینا خیلی حساب کرده. خب ممکنه که نه مستقیم به وسیله عواملی که در ایران داره بتونه از این قبیل کارها بکنه و همچنین عرض به خدمتتون این که مثلا بتواند بین کشورهایی که در منطقه هستند و ایران اختلافاتی ایجاد بکنه، سعی خودش رو خواهد کرد. اما فعلا جرأت این که مستقیما در مقابل حامی مالی و اطلاعاتی اصلیش که آمریکاست بایسته نداره. ترامپ به صراحت گفته که نتانیاهو و اسرائیل رو من نگه داشتم، این کشور خیلی کوچیکه و جمهوری اسلامی اونو از بین می‌برد اگه من حمایت نکرده بودم. بنابراین حتی اگر همه این اظهارات رو نپذیریم، بخش مهمی از این اظهارات واقعیت داره. این آمریکاست که نه تنها در زمینه دفاعی و بودجه و اطلاعات حامی اسرائیل بوده، هر موقع قطعنامه‌ای هم بر علیهش در سازمان ملل بوده وتو کرده. از تشکیل کشور فلسطین آمریکا جلوگیری کرده. کافیه که اگر اینا در حقیقت به ساز آمریکا نرقصند، مثلا در وهله اول در سازمان ملل پشتیبانی خودش رو کم کنه یا اجازه بده که دولت فلسطین به رسمیت شناخته بشه. خیلی راه‌ها داره آمریکا که بتونه فشار روی اسرائیل بگذاره. اسرائیل جز از طرق خرابکاری غیر مستقیم و نقشه های پیچیده‌ای که هنوز ما نمیدونیم چیه، راهی برای مقابله با این تفاهمنامه یا توافقنامه نداره.
پس آقای مهندس، با این اوصاف آنچه که الان این توافق نامه رو تهدید میکنه برای که تبدیل به یک توافق نامه بشه، فقط اون اختلاف و چالش های بین جمهوری اسلامی و آمریکا هست، درسته؟ نه خیر، ببینید یه نقطه ضعف وجود لبنانه. در حقیقت لبنان جایی است که اگر اون سه شرطی که جمهوری اسلامی گذاشته، یکی اینه که آتش بس در از این 60 روز اونجا حفظ بشه، اونجا جنگ نشه و تمامیت ارضیش هم حفظ بشه، تضمین بشه. اگر اونجا جایی است که خارج از حیطه نفوذ جمهوری اسلامی است، دولتش با جمهوری اسلامی در افتاده و میخواد حزب الله رو کنترل کنه و بعید نیست که راههایی پیدا بشه برای اینکه در حقیقت بهانه کافی به دست جمهوری اسلامی بده که این ماده اول قرارداد نقض شد و در نتیجه ما دیگه بیش از این پیش نخواهیم رفت و تنگه هرمز رو دوباره به وضع قبلی برمیگردونیم. این خیلی هم به این وابسته است که مخالفین داخل این توافق چقدر تعادل قدرت رو به ضرر قالیباف و پزشکیان و دیگران به هم بزنند. اگر اونا احساس کنن که دارن میبازن، با گروه تندرو هم صدا میشن و اون وقت این بونه ها جدی میشه. باید دید در داخل ایران اوضاع به کدوم سمت میغلطه و چقدر سنبه مخالفین این قرارداد مثل حسین شریعت مداری، جلیلی، عرض به خدمتتون گروهی که خودش گروه شعام میگه و من نمیدونم کدوم گروه آقای جلیلی میگه و اینا پرزور باشه و بتونن مخالفت کنن. خب در لبنان مگر به جز حزب الله و اسرائیل در واقع کسان دیگری هستن که بتونن مسئله رو زیر بار ببرن؟ چون شما فرمودین که اسرائیل برخلاف در واقع اراده آمریکا کاری نخواهد کرد. از طرفی خب به هر حال اگر اسرائیل کاری نکنه چه کسانی یا بازیگران، یعنی الان من تصور این که احتمالاً ممکنه حزب الله یک سری شیطنت هایی بکنه، اسرائیل رو وادار بکنه به واکنش و بعد این رو به عنوان بهانه چیز قلمداد بکنن، درسته؟ بله، ما مثلا حدود نفوذ مخالفین این قرارداد رو در همه جناح‌های حزب الله نمیتونیم. از اون طرف دیگه حدود نفوذ اسرائیل رو در ترورهایی که در اونجا ممکنه انجام بده نمیتونیم. شما فرض کنید که یک انفجار بزرگ در داخل بیروت یا در داخل لبنان یا کشتن سران اونها به وسیله عواملی که معلوم نشه کیا هستند، همه اینا در یک وضعیت بسیار در حقیقت نااستوار که در ایران هست ممکنه به تغییر توازن نیرو در داخل موافقین و مخالفین منجر بشه و قالیباف ببینه که در داخل داره قضیه رو میبازه، رویکرد خودش رو به این قضیه عوض کنه، یا پزشکیان یا بقیه. بنابراین خیلی حوادث ممکنه به وجود بیاد و در حقیقت خلقش کنند و ما باید ببینیم که آیا مجبورن وضع موجود رو تحمل کنند یا در صدد خواهند بود که تا اونجایی که میتونن و خیلی منافعشون رو به خطر نمیندازه قضیه رو لوسش کنن و از بین ببرن. آقای مهندس، یکی شما به مخالفان اشاره کردین، یکی از مسائلی که الان مطرح میشه در واقع جمهوری اسلامی، در تحلیلگرانی که در رابطه با این توافق و جمهوری اسلامی مطرح میکنن، این هست که معتقد هستن اگر که واقعا آمریکا و جمهوری اسلامی بتونن به یک توافق نهایی برسن در واقع بر تو همون شروطی که مطرح شده اینها و باب در واقع یک سری بحث‌های اقتصادی باز بشه بین آمریکا و ایران، لاجرم جمهوری اسلامی در واقع یک سری تغییرات ایدئولوژی یا تغییرات در یک سری از سیاست‌های خودش هم خواهد داشت یا باید داشته باشه. حالا
به شکلی نه در اون حد، همون صحبت هایی که در زمان برجام هم بود دیگه، برجام 2 و 3 و امثالهم. و این در واقع یکی از دغدغه های کسایی هست که الان مخالفت میکنن با مسئله. آیا جمهوری اسلامی به نظر شما میتونه با حفظ همین وضعیتی که داره، یعنی همین چارچوب ها، همین در واقع خط سیر، همین ایدئولوژی و همه اینها، یک توافق با آمریکا امضا بکنه، از مواهب اقتصادیش استفاده بکنه، اما در حوزه‌های دیگه همون چیزی باشه که هست و خودشو مجبور به در واقع به هیچ تجدید نظری نکنه؟ نه، بسیار سخته. ببینید این اختلاف با آمریکا در حقیقت موانعی ایجاد کرده بود بر سر مسائلی که به خاطر اختلاف مستقیما به وجود نیومدن. این فساد خانمان برانداز، این باندهای مختلف قدرت و ثروتی که وجود دارند، این اقتصاد رانتی در حقیقت غیر قابل اداره و ناکارآمد، اینا به هیچ وجه نتیجه مستقیم اختلاف با آمریکا نبوده. اینا در حقیقت نتیجه مستقیم ایدئولوژی حاکم، این که اینا خودشون رو صاحب این خانه یغما میدونن و فکر میکنن که ایران مال اوناست، بقیه بر سر این سفره نشستن تا از نعمت وجود اونها برخوردار بشن و حق دارن که بدزدند و بچاپند و ببرند و بکشند و شکنجه بدن. خب این روحیه که از بین نرفته. شما فکر کنید که یک شخصی که لوله کشی در یه شهری انجام نداده، یک مقدار بزرگی آب بهش بدن و بگن که این آب در اختیارات شما، پول رو در حکم اون آب بدونید. لوله کشی هم مسیر یک اقتصاد کارآمد بدونید. اگر این مسیر نباشه، این آب در همون جایی که داده شده تبخیر میشه و از بین میره، هدایت نمیشه به جاهایی که باید بهره برداری بشه. اینا این پول رو قبلا نشون دادن که در حدود 75 سنت از هر دلار رو در باندهای فساد از بین میبرن. اون 25 سنت هم در تکنوکراسی دولتی شاید 10-15 سنتش به سفره مردم میره و 10 سنتش هم اونجا تلف میشه. خب این مسائل هست. یا باید آقای قالیباف از همین حالا ژست رضاخانی گرفته و در حقیقت با همون حالت میگه که ما این بچه ها را از پشت لانچرها به صحنه اقتصاد خواهیم آورد، اقتصاد رو طوری درست میکنیم که همه ایرانی ها یک زندگی نمیگم خیلی مرفه ولی مرفه داشته باشن و از این قبیل. خب اینا یک سری رجز خونده میشه. واقعا چگونه ممکنه؟ واقعا چگونه ممکنه که این بچه هایی که از پشت لانچرها میان نه اقتصاد میدونن نه تجربه دارن، اینها رو دوباره مسلط کنی به اقتصاد کشور، به جای اینکه بدزدن و ببرن، چون اینا گروه های میانی بودن که اون رأس سپاه رو که میدزدید زدن و اینا دزدان تازه نفس خواهند بود. اینا ندزدن و به جاش به مردم بدن. خب اینا یه سری شعاره که وقتی به عمل نزدیک شد در حقیقت ازش هیچ اثری نخواهد ماند. زمینه بروز رضا شاه نیست. زمینه اصلاحات بسیار عمیق، نه تنها اقتصادی، اجتماعی، فرهنگی، دوری از ایدئولوژی، دوری از تعصب، به کار بردن روش‌های علمی. همه اینا در چارچوب وجودی شخصی مثل قالیباف که عمری رو با تعصب و عرض به خدمتون از سر با فساد و جهالت در حقیقت سپری کرده که نمیاد و یک تیم بسیار بزرگ تحصیل کرده تازه نفس با اختیار و با قدرت میخواد که در حقیقت اینها همشون رو از ایران تاروندن
و اونهایی هم که در ایرانن به قدری بهشون فشار آوردن که هیچ کدوم رغبت کار کردن با اینها رو نداره. بنابراین بسیار سخته. من نمیگم غیر ممکنه، در سیاست کار غیر ممکن وجود نداره، ولی احتمال وقوع چنین معجزاتی چیزی شبیه به صفر در حقیقت. آقای مهندس، از این بابت مسئله عرض کردن که برخی میگن که در ذهن برخی از سیاستمداران جمهوری اسلامی، شاید حتی من جمله قالیباف و برخی دیگه، نمونه چین هست. میگن آقا ما میریم حالا از کانال این مذاکرات با آمریکا در حالا این معادلات و در واقع ورود میکنیم به اقتصاد جهانی و در واقع یک بازیگر معمولی میشیم در اقتصاد جهانی، اما در اوضاع فرهنگی هم یک سری امکانها و آزادی‌های میدیم، اما در اوضاع سیاسی و امنیتی اینها در واقع به همون شکل مقتدرانه‌ای که یا سرکوبگرانی که همیشه بوده پیش خواهیم رفت. چقدر این مدل چین، حالا من نمیگم، این در واقع تحلیلی است که برخی ها میگن، چقدر این مدل چین شدن الان مطرح هست به نظر شما و شدنی هست در وضعیت کنونی؟ خب چین از موقع این کار شد که از دوره نیکسون تصمیم گرفت که با آمریکا برخلاف ایدئولوژی های تا اون روز حاکم جهان کمونیست یک همکاری اقتصادی بسیار وسیع داشته باشه و این کار مستلزم تغییرات بزرگی در داخل چین بود. بخش خصوصی مقتدری به وجود آورد که امروز اقتصاد چین رو در کنار حزب کمونیست اداره میکنند و حزب کمونیست ضامن موفقیت اونها، سرمایه اونها و پیشرفت اونهاست. در ایران بخش خصوصی در حقیقت غارت شده به وسیله این حکومت، هیچ ابتکاری نتونسته داشته باشه. جاهایی هم که ترقی کرده این حکومت اومده ثروتشو از دستش گرفته یا به دلایل مختلف مصادره کرده، آدماشو کشته، فراری داده. همه اینا تغییرات بزرگی میخواد. این تغییرات بزرگ مستلزم یک عده آدم‌هایی است که همشون این تصمیم رو گرفته باشد. در جمهوری اسلامی چنین تغییرات وسیعی دیده نمیشه، یعنی نه دوری از ایدئولوژی سابق، نه رویکرد اقتصادی جدید، نه مبارزه با فساد، نه عرض به خدمتتون یک اصلاحات اداری عمیق. هیچ کدوم ما اثرش رو نمیبینیم. چگونه ممکنه این کارها؟ مهندس ببخشید فرض بکنه آقای قالیباف بتونه بره و در واقع این توافق رو انجام بده، به هر حال پشت پرده یک بخش از داستان، خب رو داستان هست. همین الان هم آقای ترامپ میگه و هم آقای ونس گفته که ما پشت پرده هم توافقات یا مذاکرات خیلی فشرده کردیم و داریم و به اعتبار اونها هست که میگن وارد این مذاکرات شدیم، چیزایی که خب هیچ کس در جریانش نیست. فرض کن آقای قالیباف بره و دار دستش برن مذاکرات انجام بدن، توافق انجام بشه، اون زمان قدرت در واقع هم شاید در داخل ایران یک محبوبیت پیدا بکنه، هم به هر حال در ساختار قدرت بتونه و بعد بگه خب ما از الان که به هر حال تونستیم با آمریکا چیز بکنیم، یک سری مسائل اقتصادی باشه، از الان میخوایم بریم در این جاده قرار بگیریم، اون کارا رو انجام بدیم. همچین ادعایی نمیتونن بکنن. ببینید فرق ایران با چین اینه که ایران یک جامعه مدنی پویا، مبارز و مصممی داره که براش آزادی، حقوق بشر و عدم تبعیض، عدالت اجتماعی، حقوق اتنیک، حقوق زنان به اندازه اقتصاد و شاید بیشتر از اقتصاد مهمه. به مجردی که اینها بخوان این تغییرات رو بدن، تغییرات مهمی هم در جامعه مدنی میشه. جامعه مدنی جان تازه‌ای میگیره، اراده تازه‌ای پیدا میکنه، میبینه که یک زمانه دیگری شده، امکان پیشرفت داره و جامعه مدنی و عاملیت خودش رو دوباره تجدید میکنه.
بنابراین بدون اصلاحات حقوق بشری و اصلاحات سیاسی مدلی مثل چین یا حتی روسیه در ایران قابل اعمال نیست، برای اینکه جامعه مدنی ایران قابل قیاس با جامعه مدنی چین یا روسیه نیست. شما میبینید با وجود این همه اعدام ها هنوز این اعتراضات، هنوز مخالفت ها، هنوز مبارزه سیاسی در ایران وجود داره و فروکش نکرده. درسته که در این تفاهم نامه و توافق نامه هیچ اسمی از حقوق بشر، هیچ اسمی از عادی شدن روابط این حکومت جبار با مردم خودش نیست، ولی تبعاتش این خواهد بود که یک نظامی که در مقابل غرب بود حالا داره با غربی میسازه که در حقیقت جامعه مدنی ما هم با جامعه مدنی غرب پیوندی عمیق داره و بنابراین از اونها استفاده خواهد کرد تا این فشارها رو بیاره. کار به این آسونیا برای حکومتی که قالیباف در نظر خودش مجسم کرده نخواهد بود و کار اینقدر هم نسبت به جامعه مدنی ما و فعالین سیاسی و فعالین حقوق بشری مسدود نخواهد بود. همه امکانات مسلما فرصت هایی خواهد بود که در حقیقت جمهوری اسلامی یا کاملا تغییر رویه بده و در نتیجه امکان موندنش خیلی کم باشه یا موفق نشه وضعیت موجود رو ادامه بده. به هر صورت این تفاهم نامه و توافق نامه معنیش این نیست که مسائل جمهوری اسلامی با مردمش، با اقتصادش، با همسایگانش یک باره حل میشه. این مسائل سر جای خودشون هستند و اراده بسیار بزرگی حلش میخواد که تا کنون ما هیچ اثری ازش ندیدیم. خب اینجا یک سوال مطرح میشه، دستاورد آمریکا از یک توافق احتمالی چه است؟ همین که حالا تعیین تکلیف بشه مسئله هسته جمهوری اسلامی، چون مسئله موشکی و نیابتی اینا خیلی به هر حال ظاهرا دغدغه نیست، مسئله هسته است و مسئله تحریم ها و تنگه هرمز. آمریکا چه دستاورد، یعنی واقعا این همه جنگ کرد آقای مهندس، این همه هزینه کرد، این همه به قول من خودشو در مزان اتهام قرار داد، در ریسک این که امروز خب به هر حال خیلی‌ها در رابطه با ابرقدرت بودن جو آمریکا دارن در واقع حرف و حدیث میگن، فقط همین قرار دستاورد آمریکا باشه؟ بله، اون چیزی که مربوط به آمریکاست. خب این کارهای ترامپ در حقیقت تنگه هرمز اگه باز بشه تازه میشه مثل زمانی که تنگه هرمز اصلا بسته نبود. همه مسائل سر جای خودش مونده، موشک‌ها فراموش شده، نیروهای نیابتی به رسمیت شناخته شده، مهمترینش که حزب الله است و رابطش با ایران. و عرض به خدمتتون نسبت به نیروی اتمی هم در حقیقت چشما رو هم گذاشتن که ایران غنیسازی محدود خودش رو بکنه و قول بده که به سمت انرژی هسته‌ای نخواهد رفت، چیزی که قبلا هم قول میداد و تا موقعی هم که اینا سخت نگرفته بودن سر همون 3.6 بود و بعد در اثر سختگیری ترامپ در دوره اول بود که غنیسازی رو بالا بود و پاره کردن برجام. در حقیقت آقای ترامپ ممکنه که در اثر این جنگ خودش و خانواده‌اش چندین میلیون دلار یا چندین میلیارد دلار به جیب زدن، ولی آمریکا چیزی نصیبش نشده مسلم. بله آقای مهندس، یک سواله که اگر از من بپرسن رد میکنم سوالو، ولی میخوام جسارت بکنم از شما سوال بکنم. خیلی اما اگر وجود داره، ابهام وجود داره، به قول شما چالش های بسیار زیادی وجود داره، اما اگر بخواید در واقع یک پیش بینی بکنین که امکان رسیدن توافق جمهوری اسلامی و آمریکا چقدر هست با تمام این در واقع ابهامات اینها، چقدر هست؟ بالای 50% فکر میکنه خواهد بود یا پایین 50%؟ نه خیر، من زیر 50% میبینم با این وجود. شاید من یک کمی بدبینم به قضیه، ولی من زیر 50% میبینم. خب اگر این مسئله در واقع
اتفاق نیفته گزینه‌های بعدی چه خواهد بود به نظر شما؟ متاسفانه آمریکا که هیچ نقشه‌ای نداره، جنگ فرسایشی است، دوباره دست اسرائیل باز میشه، دوباره روابط آمریکا و اسرائیل سعی میکنن به حال اول برگردونن و ممکنه که دوباره جنگ اتفاق بیفته. امیدوارم این پیشبینی من غلط از آب در بیاد، ولی اذهانی که در ایران هست به قدری فرصت طلب، ایدئولوژی زده و در حقیقت یک طرفه است که من تغییرات بزرگی در طرز فکر اونها که مستلزم تغییرات در طرز عمل اونهاست نمیبینم. تا این فکرها عوض نشه عملها هم خیلی عوض نخواهد شد. بی نهایت سپاسگزارم جناب مهندس حسن شرمنده. آقای مهندس نزدیک 1 دقیقه فرصت داریم تا ما برنامه، اگر سخن پایانی هست که در خدمت شما هستم. نه خیر، من سخنی دیگه ندارم، به اندازه کافی صحبت کردیم. امیدوارم، ما از اول مخالف جنگ بودیم، شما شاهدید، بارها من میگفتم این جنگ یک جنگ بی حاصل فرسایشی بود. امیدوارم برخلاف پیشبینی من بالای 50% بشه، به یک توافقی برسن که حداقل مقداری از این پولها و امکانات بر سر سفره مردم بیاد و مردم احساس امنیت و امید بیشتری بکنن. بی نهایت سپاسگزارم جناب مهندس از اینکه فرصت خودتون در اختیار برنامه گفتمان قرار دادین. امیدوارم در برنامه دیگه باز هم توفیق بشه در خدمت شما باشم. از شما خداحافظی میکنم و شب شما بخیر آقای مهندس شریعت مداری. همچنین شما بینندگان عزیز فرصت دیگه ای نداریم متاسفانه. نمیدونیم واقعا چه خواهد شد. یعنی امروز شاید بسیاری از تحلیلگران تمام صحبت ها و تحلیل ها و نظرات خودشون رو با یک علامت سوال و یک ابهام و یک امایی مطرح میکنن. یعنی این اما به معنای این هست که کسی نمیتونه واقعا در شرایط کنونی به شکل قاطع بگه که داستان به کدام سمت خواهد رفت و چه سرنوشتی در انتظار ایران، منطقه و حتی شاید در یک نگاه کلانتر در مورد جهان است. اما علی حال آنچه که مهم هست دقیقاً آنچه که آقای مهندس شریعت مداری فرمودن، باید امیدوار باشیم که آنچه که بهتر هست، متاسفانه الان انتخاب بین بد و خوب نداریم، متاسفانه انتخاب بین بد و بدتر هست. امیدوارم بدتر از این چیزی که تا الان بر سر کشور آمده، خسارت هایی که خوردن در حوزه های مختلف، مسائل اقتصادی، مسائل ناامنی هایی که به وجود آمده، بیکاری هایی که به وجود آمده، مسائل معیشت، مسائل روحی روانی که برای خیلی ها متاسفانه بوده و همچنان باش درگیر هستن، شرایط از این بدتر نشه، بریم به سمتی که یک مقدار شرایط بهتر بشه. به قول آقای شریعت مداری اگر به حال این مسیر بره، باز امکان این رو داریم، گشایش های اقتصادی پیش بیاد، امکان این هست که جامعه مدنی اگر یک مقدار بتونه نفس بکشه، مجددا شرایط رو به وجود بیاره که بتونه از طریق اهرم‌های خودش روی نظام و شرایط نظام فشار بیاره. علی حال اینا همه در واقع حدس و گمان هست. بعد منتظر ببینیم در روزها و هفته‌ها و ماه‌های آینده چه خواهد گذشت. همراه شما خواهیم بود در تک تک این دقایق، روزها و ماه‌های آینده. سعی می‌کنیم در شبکه کلمه همراه شما باشیم و پوشش بدیم اتفاقاتی که هست و در مورد این اتفاقات با شما صحبت کنیم و با هم فکری بکنیم. سپاسگزارم از اینکه همراه من بودین در این قسمت از برنامه گفتمان. وقت ما کاملا به پایان رسید. امیدوارم هفته آینده باز بتونم در خدمت شما باشم و تا برنامه دیگر همه شما عزیزان رو به خداوند بزرگ و منان می‌سپارم. خدا یار و نگهدار شما.